میدونی اولین بوتیک ایرانی کجا بود؟ توی زیرزمین نیمه تاریک تو دل تهران سال 1344. جایی که صف می‌کشیدن واسه دیدن لباسهاش و مجله ووگ با افتخار از موفقیت‌هاش می‌نوشت و آخرین ملکه ایران شد مشتری ثابتش. اسمش بود نامبر وان. یه بوتیک مردونه تو دل یه زیرزمین اجاره‌ای. صاحبش یه پسر شیک‌پوش که از آمریکا اومده بود با رویاهای بلند، کیوان خسروانی. اون روزا مد یه کالای لوکس بود، یا باید از پاریس می آوردی یا با 1000 چک و چونه میسپردی به خیاط محل. اما تهران داشت تغییر میکرد و کیوان هم اومد تا به این تغییر لباس بپوشونه. وقتی وارد ابتدای خیابون ثریا میشدی چشمت میافتاد به یک تابلوی بزرگ که روش نوشته بود نامبر وان. چند پله باید میرفتی پایین و میرسیدی به بوتیکی که همه درباره‌اش حرف میزدن. برای پرو لباس باید وقت گرفتی. از ستاره‌های سینما تا بچه پولدارای شهر همه صف می‌کشیدن برای یک کت بلوچی خاص. کیوان چون خوش قیافه بود شد مدل لباس‌های خودش. بعدتر روبروش هم یه شعبه زنونه زد. توی نامبر وان فقط لباس دوخته نمی‌شد، فرهنگ دوخته می‌شد. کیوان طراحی می‌کرد، نینی جهانبانی سوزن می‌زد، پری ذوالفقاری می‌دوخت. پارچه‌ها از بلوچ، یزد و شیراز می‌رسیدن. یه انقلاب مد با رنگ و نقش ایرانی. کیوان خیلی زود تبدیل شد به طراح اختصاصی فرح پهلوی. 13 سال بی دستمزد لباس‌های رسمی شهبانو رو طراحی کرد. لباس‌هایی که حالا توی موزه مد پاریس نگهداری میشن. ولی مردم هنوز اون زیرزمین رو یادشونه. جایی که قصه مد ایرانی از اونجا شروع شد. اون بوتیک فقط یه مغازه نبود. یه رویا بود. یه شروع. و اگه یه روزی کسی ازت پرسید اولین بوتیک ایرانی کجا بود، بگو. توی زیرزمین، توی خیابون ثریا، زیر تابلویی که با افتخار نوشته بود نامبر وان.